ښکلی سهار مو یو ځل بیا هم په خیر شه. د سهار ژوند خپرونې په دوام کې یو او یوه مهمه موضوع چې په اوسني حالت کې موږ ټول ورسره مخامخ اقتصادي فقر دی چې له بدمرغه په افغانستان کې دا ستونزې اوس ډېرې زیاتې دي او په دې اړه له ځان سره میلمه هم لرو چې ډېر زیات معلومات به په دې اړه موږ ته راکړي ده چې څه لاملونه د دې باعث کېږي چې اقتصادي فقر منځته راشي او څه وکړو چې دا فقر له منځه یوسو. شعیب امیری له موږ سره په خپرونه کې د خوش آمدید آقای شعیب امیری. صبحتان بخیر. به نام خداوند بخشاینده و مهربان، سلام و درود دارم خدمت شما و همکاران تکنیکتان. بسیار تشکر. یک سلام خاص خدمت بیننده های عزیز تلویزیون، خصوصا آن عده بیننده های یا خصوصا آن هموطنان ما که امروز در روی جاده ها به خاطر به دست آوردن پول داد میزنن و فقر دامنگیرشان شده. متاسفانه که مشکلات فقر در این اواخر به حد زیاد شده و انشالله که حل شوند. آقای امیری، در این اواخر بسیار زیاد با همین مشکل ما مواجه شدیم در بین سرک، در گوشه و کنار جاده ها، یعنی بسیار اشخاص فقیر هستند. امی فقر اقتصادی باعثش چی است؟ ریشش از چی است که سالهای سال از دامنگیر کشور ماست؟ خیلی خوب، آهسته آهسته روی عواملش میایم. اول خوب است یک مقدمه داشته باشیم. یک تعریف داشته باشیم کمی موضوع یک کمی روشن شود، چون امروز روی یک موضوع خیلی مهم، یک موضوع خیلی تهدید کننده و همچنین یک موضوع خیلی خطرناک و ترسدهنده که همه انسان‌های روی زمین امروز بعد از مرگ از فقر اقتصادی میترسند. حتی گفته میتونیم که شاید اکثریت انسان‌ها از مرگ ترس نداشته باشند، اما از فقر اقتصادی امروز ترس دارن. چرا مرگ یک بار میایه، یک انسان میمیره و دفن میشه، موضوع بسته میشه. اما فقر اقتصادی امروز ده ها سال است که ما را کشته میره. بالاخره تا وقتی که ما به هلاکت برسیم خیلی یک موضوع ترسناک و تهدید کننده هست برای ما. چرا که فقر اقتصادی امروز انسان را از تحصیل محروم میسازه. اگر امروز پول نداشته باشیم ما در هیچ دانشگاه داخل شده نمیتونیم، حتی در دانشگاه های دولتی، چرا اونجا هم به خاطر مصارف قرطاسیه و البته پول نیاز است. از تعلیم ما محروم میشیم، از غذای خوب هیچگاه ما متناسب با وضعیت ما یا متناسب به نیازهای بدن ما غذا برای خود گرفته نمیتونیم و همچنان از لباس خوب، از مسکن و خانه خوب ما را محروم می سازد. به می خاطر خیلی ما از این ترس، از فقر ترس داریم. از همه مهمتر ما را فقر اقتصادی از رفت آمد با خویشاوندان و اقارب محروم می سازد. چرا برفتن به یک خانه دوست و رفیق ما هم به پول نیاز است و به آمدن اونها هم پول نیاز است. ما از ترس از این نه با کسی ارتباط برقرار میکنیم و نه میخوایم که کسی با ما ارتباط داشته باشه. همین قسم است که امروز در همه جای، در همه کار، در همه امورات زندگی ما با پول و با اقتصاد ارتباط و نیاز بسیار اساسی داریم. چرا امروز شما شاهد هستین که در این روزها در ختم و یا در خیرات های کس مشخص یا مختص برای محرومین یا برای فقرا و مساکین است، اما متاسفانه کونمو مراسم هم به خاطر پولدارا برگزار میشه، کارت های دعوتی به اونها ارسال میشه. فقرا و مساکین هیچ کس در داخل خانه اصلا اجازه نمیده که در اونجا داخل شوند. یک عرف و عنعنات خیلی زشت هم امروز در وطن ما جریان داره که در دروازه کسی استاد است که اشخاص و افرادی که داخل میشن اونها را سرا و خشره میکنه. انسان‌های پولدار و ثروتمند به یک اتاق، انسان‌های فقیر بیچاره به یک اتاق دیگه. نان که شروع میشه تقسیماتش اول به خانه ثروتمندان و پولداران باید ما نان بدیم. چرا اینا فقیر هستن، همیشه با می بیچارگی و با می گرسنگی عادت دارن. و همچنان همین قسم در مسجد، کلانتر مسجد یک انسان پولدار، وکیل گذر یک انسان پولدار، نه شخصیت، نه معنویت، نه علم، نه دانش، نه تحصیل، اینا هیچ قابل بحث اصلا نیست. از این خاطر است که امروز خیلی یک موضوع داغ فقر است. در عین حال در همون یک وضعیتی که اقتصاد خیلی یک نقش اساسی در زندگی ما داره، شیطان لعین هم ما انسان‌ها را همیشه به فقر وعده میکنه. در سوره بقره آیه 268 اگر اشتباه نکنم، خداوند متعال میفرماید که الشیطان یعدکم الفقر و یأمرکم بالفحشاء.
شیطان همیشه انسانها را به فقر وعده میکنه و امر میکنه به فحشا. در اینجاست که ما را تحریک میکنه شیطان. هر روز در وضعیتی که قرار داریم یا در یک موقفی که هستیم، یک قدرت و ثروتی که داریم، ما را تحریک میکنه که تو از این فرصت استفاده کن. پول زیاد به دست بیار، این توان، این انرژی و اینمی سمت به تو باقی نمیمونه که تو باید پولدار شوی، در آینده خودت و یا فرزندانت محروم نشن یا فقیر نشن. به این خاطر است که ما انسان ها همیشه باز اونجا رشوت اگر درگیر ما آمد میگیریم، حریص میشیم، دزدی میکنیم، اختطاف میکنیم، حتی دیگر انسان ها را به خاطر به دست آوردن پول به خود ما به قتل میرسن. حق دیگر مردم میخورن، حق دیگران را تلف میکنیم، به حق خود قناعت هیچگاهی نداریم. یک برادر حتی به حق خود که قناعت نداشته باشه، به حق برادر خود تجاوز میکنه. همین قسم به حق بچه کاکا در یک محیط منطقه‌ای که است، آهسته آهسته اینمی قسم یک کشور زمانی که باز اینا حریص شدن، شیطان را دکته کرد و وسوسه کرد، میتونه که به حق یک کشور دیگه تجاوز بکنه. که ما شاهد از این هستیم که در 20 سال یا گذشته از 20 سال 40 یا 50 سال میشه که کشورهای متعددی با بهانه‌های مختلف یا گوناگون وارد کشور ما میشن. وارد کشور میشن و زیالت سوء استفاده میکنن، یا هم اگر بخواین هم این مشکلات حل نمیشه، چون ریشهش از میان خود مردم است و اگر خود مردم نخواین این مشکلات حل ساخته نمیتونن. استاد، چی عامل باعث میشه که یک انسان قدر حریص شوه که نخواهی که حتی مثلا در بسیار از فامیلا یک برادر قدر پولدار می باشه که یعنی هیچ اندازه نمی داشته باشه و برادر دیگه قدر یعنی فقیر می باشه که نمیخواد با او برادر خود کمک بکنه؟ چی عوامل باعث میشه که یک انسان قدر حریص شوه و یک فقر اقتصادی آغاز شوه در یک کشور؟ خیلی خوب، قبلا ما اشاره کردیم که یگانه دلیلش که ما زیاد حریص میشیم، انسان ها زیاد حریص میشن، فقط پیروی از راهکرد یا از راهروی یا از راههای شیطان است که ما را همیشه شیطان از داخل دکته میکنه و وسوسه میکنه که باید تو حریص باشی، به حق دیگران تجاوز بکنی. الا ماشاءالله انسان هایی که از داخل تزکیه شده باشن، آرامش داخلی یا باطنی داشته باشن، اینها با چیزی که خداوند برشان تعیین کرده با نمو قناعت داشته باشن، همیشه در فکر کار و بار خود باشن، به حق دیگران باز چگونه نمی آرامش به وجود بیاریم در وجود خود که حرص نتانه بر وجود ما رخ نکنه؟ همین قسم که ما به خاطر آرامش یا مقبولی و زیبایی ظاهری خود با بعض برنامه ها، با بعضی از وسایل نیاز داریم، همین قسم ما به خاطر آرامش باطنی و داخلی خود هم با برنامه های تربیتی، با برنامه های تزکیه نفسی هم ما ضرورت داریم که باید ما مطابق با اونمو نیازهایی که ما داریم در داخل، که نفس هم از خود باز اونجا موضوع بسیار بزرگ میشه، غذاهایی داره که ما بتونیم ما را سرش قید بکنیم، پرهیزش بکنیم که تا نفس بالای قلب ما یا بالای بدن ما حاکم نشه، که ما پیروی از نفس نکنیم. هر زمانی که ما نفس بالایش غالب شدیم، نفس خودم محکوم ساختیم، بالای ما او حاکمیت کرده نتونست، بعد باز ما اینمی موضوع حراست یا حریص بودن ما از بین میره، دیگه ما حریص شدن نمیتونیم. بله. و چی کارکردهای باید یک دولت و یک حکومت داشته باشه که اجازه نده در کشورش و در همه حکومتش و با مردمش فقر اقتصادی به وجود بیاید؟ خیلی خوب، یک موضوع دیگه مونده که میخوایم بگویم، بعد بالای امی عواملش میایم. امروز امی دغدغه و یا مشکلات اصلی تماما زن و مرد، پیر، جوان، دیوانه و هوشیار، حتی کودکان ما، اینمی مشکلات با دست آوردن پول است. ببینید شما که کودکان زیر 10 سال که در همه دنیا زیر 18 سال حق نداره یا برش اجازه داده نمیشه که بره بروی جاده ها یا در یک شرکت کار بکنه، اما متاسفانه امروز کودکان ما زیر 10 سال، 5 سال، 6 سال ببینید که داد میزنن از صبح تا به دیگر چیق میزنن به خاطر به دست آوردن یک دراپا، پلاستیک فروشی میکنن و کارهای دیگه هم میکنن، اسپندی میکنن یا به موترها صدا میکنن که شارا، این کارهایی را میکنن که به این خاطر امروز همگی ما باید پیسه پیدا کنیم. از اینمی نقطه ضعف ما در گذشته ها سیاسون، حکما و زعما استفاده سو کردن، خصوصا در هنگام کمپاین های خود که اینها بر ما وعده های میدن که ما فقرتان از بین میبریم، ما شما را ثروتمند میکنیم. حتی تا زمان ما شنیدیم که گفته شد که ما در دسترخوان های شما تغییرات میاریم. متاسفانه تغییرات آوردن اما منفی. امروز خودش هم فرار کرد و رفت، ما را در یک وضعیت قرار داد که
هیچ راه ما به خاطر بیرون شدن از این مشکل خود پیدا کردن همیشه نمی‌توانیم. پول نسبت به انسان ترجیح دادن، بله، ورزش انسانی ما را پایین متاسفانه آوردن. از خاطر از اینکه آگاهی درست نداشتیم از انسانها و آگاهی درست از دین اسلام نداشتیم، ما دنبال کسایی رفتیم که اونها همیشه با پول، با قدرت و با ثروت ارزش قائل بودن. ما دنبال انسانهایی نرفتیم که اونها واقعا به خاطر وطن کار میکردن، وطن دوست بودن، میهن دوست بودن. چرا اونها برای ما پول دادن نمیتونستن؟ اون انسانهایی که برای ما پول وعده کرد همیشه انسانهای فاسد بودن که امروز هیچ کدامشان متاسفانه بگویم یا خوشبختانه بگویم که در کشور نیست. اگر اینها رفته باشن خدا کنه که دیگه هیچ وقت برشان فرصت مهیا نشه که یا دوباره این وطن بیان تا ما را دوباره از بد بدتر بسازن. بله. و آهسته آهسته میایم روی عوامل اصلی فقر که فقر امروزی ما ناشی از کمبود کالاهای مصرفی یا مواد مورد نیاز ما انسانها امروز نیست. یعنی هر موادی که ما امروز در زندگی خود برای ضرورت داریم، چی موادهای غذایی باشه، البسه باشه، تجهیزات و هر وسایل دیگه باشه، تولید از اینها همیشه نسبت به مصرف بیشتر است. هر جایی ببینید که در انبارها کالاها گدام شدگی است، یعنی تولید همیشه اضافه تر نسبت به مصرف است. فقر خیلی چرا به وجود آمده؟ فقر امروزی ما ناشی از خواهشات ظالم نفسانی ما و همچنین از سایر روش‌های ضد انسانی، ضد نظام اجتماعی و از همه مهمتر فقر امروزی ما ناشی از روش‌های ضد نظام اقتصادی اسلامی است که امروز دامنگیر ما شده، که در کل میتونیم این را تقسیمات بکنیم که فقر امروزی در تمام دنیا 3 عامل داره. اول یک عامل ذاتی است که اگر انسان میتونه معیوب باشه، معلول باشه، دیوانه باشه یا مشکلات روانی داشته باشه که در بازار به خاطر کار جذب نشه، به این خاطر میشه که فقیر شود. ممکن در افغانستان امروز 1% تا 2% از این انسان ها ما نداشته باشیم. اگر قرار باشه که فقر ما دلیلش امی مازیت باشه، باید 1% تا 2% ما امروز فقیر میبینیم که متاسفانه امروز شاید 70% و بیشتر تا 90% امروز فقیر هستند که یعنی دلیلش ایز شده نمیتونه. و دلیل دومش که است، اول ذاتی به، دومش طبیعی است که در عوامل طبیعی فقر اقتصادی شامل میشه زلزله ها، خشکسالی ها و طوفان ها که از اینها هم نیست. ما شاهد تو یک زلزله در افغانستان خصوصا نیستیم و شاهد تو یک خشکسالی شکر خدا نیستیم. خشکسالی است ولی بسیار کم در یک بخشی از کشور خشکسالی است که اقدر تهدید ما نمیکنه، حل شدنی است. بله. و همچنان شاهد تو یک سیلاب یا طوفان زدگی ما نیستیم که بتونه 90% جامعه ما را فقیر بسازه. بزرگترین سیلابی که سال گذشته در ولایت پروان سرازیر شد که یک تعداد از هموطنان ما را فقیر ساخت، از برکت کمک‌های بشردوستانه خود وطن ما یا دولت و یا بنیادهای خیریه امروز الحمدلله اونها هم از اون مشکل بیرون شدن که دوباره به زندگی عادی خود میتونن که ادامه بدن. این هم عامل اساسی، این هم عامل اساسی 90% فقر در کشور ما و در سایر دنیا نمیتونه باشه. پس حتما یک دلیل دیگه وجود داره که میتونه که میلیون ها انسان کشورها را فقیر نگهداری بکنه. او دلیل چی بوده؟ او دلیل عوامل یا دلیل سیاسی و اجتماعی فقر اقتصادی است که خیلی تهدید کننده، خیلی عمده و اساسی است که میتونه گفت میلیون ها و حتی چندین کشور را با هم یک جای فقیر نگهداری بکنه. که در اینجا چند موضوع بسیار اساسی نشده که دانه دانه بالای ازی اگر وقت داشته باشیم بحث میکنیم. اولین دلیل یا عوامل سیاسی و اجتماعی فقر که است نداشتن یک رهبر و یا زعیم سیاسی سلیم است در یک کشور. ما که در گذشته ها شاهد هستیم که یک رهبر و یا زعیم سیاسی درست، سلیم، وطن دوست، میهن دوست که به وطن ما خدمت بکنه نداشتیم متاسفانه. با وجودی که میلیون ها دلار، میلیاردها دلار در کشور ما آمد، دوباره همیشه غارت شد، در جیب چند نفر رفت، رسوب کرد. دیگه ما از حرص بود و رهبر سلیم ما نداشتیم که درست مدیریت بکنه. از این پول‌های که آمد به گونه درست و اساسی استفاده بکنه، منابع ها را برای ما فعال بکنه، زیربناها را فعال کنه و از همه مهمتر منابع زیرزمینی که ما امروز داریم، نفت و گاز و آهن و مس و از طلا و لاجورد، اینهاش صرف نظر میکنیم
ما تنها آهنی را که استخراج بکنیم تقریبا 210 میلیارد دلار برای ما سرمایه میده. بله استاد، وقت ما هم تمام است. به عنوان پیامتان در اخیر که چی راههای حل وجود داشته میتونه و بر کسایی که هنوز هم به دنبال حرص هستن و نمیخواین با کسایی که زیر از دستشان است یا هم پایین هستن کمک بکنن چی است؟ خب تا زمانی که ما دلیل یا عوامل فقر را نفهمیم راه کردن وجود نمی داشته تا یک باشه. حدی که خیلی عواملش کوتاه می روشن 3-4 دلیل دیگه را میگم، فقط درست. عنوانایش هم میگم. موضوع اول نداشتن رهبر سلیم بود. دوم بله. سلب آزادی و استقلال یک کشور است که یک کشور مستقل نباشه رشد کردن نمیتونه. سوم موضوع جنگ و ناامنی است. کشوری که جنگ باشه، ناامنی باشه، در اونجا هیچ کسی حاضر به سرمایه گذاری نمی باشه، بالاخره او کشور فضای کار هم وجود نمی داشته باشه. و موضوع چهارم تحریم های اقتصادی است. موضوع پنجم هم نبود سیستم عادلانه است که متاسفانه در 20 سالی که ما شاهدش هستیم اما تو یک سیستم عادلانه وجود نداشت. یک کسی میگه که 5000 معاش داره، یک کسی میگه که 500000 معاش داشت. بله. اینجا حق مردم تلف شده میره. بله. حضرت علی کرم الله وجهه هم میفرماید که هیچ نعمت را ما جای فراوان ندیدیم مگر اینکه در پهلوش حق کسی تلف شده باشه. حق 5000 افغانی تلف شد، دیگه کس 500000 افغانی معاش میگرفت. و مهم از همه نبود روحیه ایمانداری و همکاری است که میتونه که کشور به طرف فقر ببره. بله. بسیار تشکر استاد از اینکه تشریف آوردین. ان شاءالله که در برنامه‌های آینده روی موارد حل یکی چگونه بتونیم حل بسازیم و از بین ببریم فقر اقتصادی در کشور صحبت ها خواهیم داشت. سلامت باشین. تشکر. ما در خدمت هستیم. ان شاءالله که وقت خوبتر می بود، کمی که وقت بیشتر نیاز است تا که موضوعات درست تحلیل شود. ان شاءالله در برنامه‌های آینده. بسیار تشکر استاد. خواهش میکنم.